خوش به ناغون. تا دلتون بخور، ناغون سوغات خوشمزه داره که مهمترینش گردو و بادومه. شغل بیشتر مردم ناغون کشاورزی و دامداریه که باغات گردو و انگور ناغون نیز معروفه. ما یه دوباره ناغونیام منتظر حمایت گرم ایشا همشهریان هستم. ناغون یکی از شهرهای استان چهارمحال و بختیاریه، واقع در شهرستان کیار. مسافت شهر ناغون تا مرکز استان چهارمحال و بختیاری 78 کیلومتره. ناغون یکی از تولید کنندگان ماهیان سردابی در کشوره. در منطقه ناغون سد بزرگی به نام سولگان وجود داره که آب شرب این منطقه تامین کنه. زبان و گویش مردم ناغون لری بختیاریه.